همیهنان گرامی، درود بر شما. گفتگویی داریم امروز با آقای روزبه دادوند، یک جوان ایرانی که تحصیلات خودش رو در رشته فیلم و سینما به پایان برده و تز پایان تحصیلیش فیلم کوتاه مصدق است. روزبه در آمریکا در شهر فیلادلفیا به دنیا آمده و برای ساختن این فیلم چندین بار به ایران رفته و مطالعات زیادی انجام داده. این یک فیلم داستانی است که یک دکتر آمریکایی در روزهای پایانی زندگی دکتر محمد مصدق به احمدآباد میره و روزبه دادوند یک داستان زیبایی رو به تصویر کشیده، داستانی که واقعیت‌های بسیاری هم در اون نهفته است. گفتگو میکنیم با روزبه دادوند. آقای دادوند، درود بر شما و با سپاس از وقتی که در اختیار ما گذاشتید. سلام علیکم. خوب هستین؟ نباشین و مرسی، خیلی ممنون. آقای دادوند، این فیلم با موفقیت زیادی روبرو شده. انگیزه شما برای ساختن فیلمی در مورد دکتر محمد مصدق چه بود؟ ببین، تا 7-8 سال پیش هیچ وقت اسم مصدق نشنیدم تا موقع نویسنده استیون همین کتاب آوشازمن نوشت. اون موقع اولین بارم بود که اصلا اسم مصدق شنیدم و بعدش شروع کردم که این تاریخ ایران، از این زمان ایران بیشتر بخونم و وقتی خوندم بیشتر علاقه داشتم که اصلا علاقه گرفتم دوش شخصیت مصدق کی بود. بعد میگم فارسی جان، ببخشید. نه خیلی عالیه. I became interested more interested in this area, this period of time in the history of Iran. Like I was never aware of Iranian history prior to the Shah or prior to 1970 Shah. How old were you? چند سالتون بود؟ الان که 30 سالمه. اون موقع که مثلا 22 مثلا تو دانشجو بودم، یعنی graduate studies میخوندم. یعنی تقریبا 8 سال پیش، درسته؟ 8 سال پیش حدودا. اون موقع که آب شازمن اومد بیرون اونو خوندم و بیشتر که میخوندم خیلی احساسی داشتم که I was inspired. میفهمی جان؟ I was inspired by Mossadegh's character. I was inspired by what happened to him. I was inspired because in essence Mossadegh is one of the few political figures in the history of Iran and probably one of the few political figures in the history of the entire world that had not a corrupt bone in his body. He was خیلی انسان شریف بود. He represented justice. He represented democracy, and he held to those ideals as throughout the entirety of his time as prime minister and in his lives. He was a very noble man, and his actions were very noble, and he was consistent in that regard too. And those are very rare qualities to find. And the more that I read about him, I was inspired by that, and I also felt a sense of sadness by it also, because these noble elements in this man were stifled and then left to be forgotten, and the political history of Iran progressively gets worse, in my opinion, after him. So that motivated me to want to make a film that explored this. There were some challenges to making a film. این فیلم که ساختم این تزم بود که من در دانشگاه جنوب کالیفرنیا در USC سینما خوندم. این تز که میسازیم بعد فیلم کوتاه باشن. من میخواستم یه فیلمی بسازم که so I spent a few years researching, like موقعی که دانشجو و سینما میخوندم، کارگردانی میخوندم، اصلا برای یه 2 سال فقط کتاب میخوندم در مورد مصدق. چه کتابایی روزبه جان؟ چه کتابایی؟ این کتاب‌های بود، خیلی بود. اصلا کتاب‌های بود از استادهای آمریکایی و استادهای ایرانی. یکیش بود هاماکو کاتوزیان بود که در آکسفورد درس میده و چند تا کتاب از فامیل مصدق، یکیش از فرهاد دیبا و کتاب خاطرات مصدق اونم خوندم و
کتابای کلی از تاریخ ایران خوندم، زمان ایران خوندم که خیلی خودم قبلا نفهمیدم. مثلا تاریخ ایران خیلی خودم که خیلی خوب آشنا نبودم دیگه. خیلی من مهم بود که این تاریخ‌های خوب بفهمم که بتونم یه فیلم خوب بسازم. I mean, I had to know, I had to do a lot of research to make a film that I thought, to do my best to make a film that was authentic in its representation of the time period. شما گفتید که به نظر شما مصدق، سرگذشت مصدق یک تراژدی بود و می‌خواستید که این تراژدی رو به تصویر بکشید. فکر می‌کنید چقدر موفق شدید در به تصویر کشیدن این تراژدی؟ How did you... Well, it depends on whether you think the film is good, or it depends. I mean, it's that you know, I try to think of it, you know, because من که آمریکا دنیا آمدم، اینجا هم بزرگ شدم. It's an honor for me if older Iranians that have grown up in Iran and that have experienced some of this period of time that I'm trying to represent, if they are touched by it and if they feel any kind of emotional connection to the movie, then I find that to be some success. And so far that seems to have been the case. And I try to be humble. I mean, there's certainly things about anything. من یعنی قبل از بیشتر که ریسرچ میکردم اون که خیلی طولانی بود. ولی مثلا من حدودا 1.5 سال 2 سال فقط ریسرچ میکردم، کتاب‌هایی میخوندم و با فامیل مصدق هم مصاحبه کردم. با کی؟ محمود مصدق نوه دکتر مصدق میشه اصلا اون و پسرشون با اونا صحبت کردم و یکیشم به اسم آقای متین دفتری؟ متین دفتری نبود، در ایران تماس گرفتم و صحبت کردم و سال 2007 احمدآباد هم was a very sad experience for me because یعنی شما رفتید به ایران، رفتید به احمدآباد، درسته؟ بله جان، احمدآباد رفتم که دیگه میشه فکر کنم 60 یا 70 کیلومتر از تهرانه. و گفتید که خیلی غم انگیز بود ها واسط؟ بله جان، it was because he's buried under the floor there and it was sad. من 2 روز اونجا رفتم and there was elements about it to me that were sad. When I had read about Ahmedabad before I had gone and I wasn't quite sure what to expect. I mean, I'd read that it was a beautiful area and the land was beautiful. But when I got there, it was a village in Iran and the outside of it looked very ordinary. Like I didn't know that this was it. It seemed very just hidden, like it was just a normal place. There was spray paint and graffiti on the walls outside. But then when you walk inside through the gate, there's a beautiful land. There's a long, beautiful driveway that leads to this house. The house is very nice, but it's also modest. It's modest at the same time. It's not too opulent. It's not decadent in any way. It's very much a house and a land that seems fitting of Mossadegh's personality. And when you go inside, there's basically a small shrine that's set on the first floor. And that's, to me, sad in one sense. There's nothing more representative of an attempt to obscure Mossadegh's legacy from the general public than by burying him in his own house, by leaving him in house arrest to die there and then having his body buried there. But the thing that was very sad about it was the second day. And the second day I went and I was able to go upstairs. And it wasn't easy to do, but we were able to go upstairs to the bedroom areas. Let's see Mossadegh's bedroom, and you know, in the closet you could see his clothes were still wrapped, hanging in plastic. I was able to see his glasses. His glasses were broken,
and I was even allowed to hold them, but I didn't want to hold them. I felt like this is something that should be in a museum. It was weird for me to have that opportunity. I was able to see his Hamialish in his bathroom and things like that. It was در چند فستیوال گفتی نمایش داده شده، در کدوم فستیوالا بوده و استقبال چجوری بوده؟ فستیوال دیگه تازه شروع شد، یعنی که اولین یه فستیوال ایرانی در لس آنجلس نشون دادن، در اسمش به نام نور ایرانیان فیلم فستیوال. این در تو ماه آگوست نشون دادن. بعدش تو دو تا فستیوال در لندن تو ماه اکتبر نشون دادن و فعلا همین. و قرار اینکه توی یه فستیوال در پاریس در ماه مارچ نشون بدن و تو ایرواین کالیفرنیا تو ماه ژانویه هم نشون بدن. یعنی در ایرواین این نمایش عمومیه دیگه یا اونم فستیواله؟ نه فستیواله، همشون فعلا که آره تو فستیوال میره و بعدش دیگه انشالله میتونم پخش کنم یا مثلا آنلاین بگذارم یا کاری بکنم. اوکی. پس در ژانویه هم در ایرواین، در ایرانیانی که در ایرواین هستن میتونن برن به اون رو نگاه کنن در اون فستیوال. اسم فستیوال چیه؟ اسم فستیوالش ایرواین اینترنشنال فیلم فستیوال است. فستیوال بین المللی ایرواین. بله جان. آره و دیگه برای خیلی فستیوال ها تو دنیا تقاضا کردم دیگه فعلا ببینیم که چه جاهای دیگه کجاهای دیگه یعنی اکسپت میشه که نمایش بدن. روزبه جان، این فیلم چقدر هزینه داشت و هنرپیشه هایی که در این فیلم بازی میکردن چقدر کمک کردن به شما؟ خیلی زحمت بازیگران یعنی ساریبرز داوودیان، بابی نادری، دامینیک رینز خیلی زحمت کشیدن که اصلا فیلم من میخواستن بازی کنن. اونا هیچ پول نگرفتن. این فیلم که میسازیم که برای دانشگاه جنوب کالیفرنیا هست یه اگریمنت دارن با یونیون بازیگرا در آمریکا که میشه سکرین اکترز گیلد. یه اگریمنت دارن که نمیخواد پول بدیم، که اگر لازم بود که پول با بازیگرا بدیم دیگه شاگرد فیلم بسازه هستن. ولی اونا خیلی هم خوب بودن. برای چند ریهرسال داشتیم، چند ماه کار کردیم با هم که قبل از فیلم برداری خودش مثلا 10 روز بود. بیشتراشون هم فیلم برداری کردیم در لس آنجلس، مثلا 60 مایل شمال لس آنجلس و یه روزم شمال سان فرانسیسکو اونجا هم فیلم برداری کردیم که بتونیم بیرون احمد آباد بسازیم. و خلاصه که اونا خیلی زحمت کشیدن. مثلا دوربین فیلم پروفشنال گرفتیم و دونیت شد، یعنی خیلی دونیشن ها گرفتم، کار کردم و که مثلا خرج فیلمش پایین تر باشه. خلاصه I think maybe it looks expensive but it wasn't really all that. بالاخره پول لازم بود که پول بگذار تو مثلا گرین برای مصدق و برای موزیکش که به نظر خودم خیلی قشنگ بود و اوریجینال سکور هست که برای فیلم هم ساخته شد. کی ساخته این موزیکو؟ اینم یه شاگرد که USC یعنی دانشگاه خودم یه فیلم سکورینگ پروگرام داره. این یه آمریکایی بود که تو همین فیلم سکورینگ پروگرام شاگرد بود و این دیگه یه اوریجینال سکور برای فیلم خودم ساخت. نوشت و ساخت. اشتباه میگم ببخشید. آیا این کسانی که در فیلم به شما کمک کردن مثل هنرپیشه ها و موزیسین ها و کارهای فنی با مصدق آشنایی داشتند؟ با شخصیت مصدق؟ نه اصلا نداشتن. خیلی
یعنی پرودوسرها هممون شاگرد بودیم، یعنی فیلم بردارم همکلاسم بود، اون آمریکایی بود. پرودوسرها سه تا پرودوسر که دختر هستن و آمریکا هستن و همکلاس خودم بود، اونا ایرانی نبودن. فقط یه نفر ایرانی داشتم که خیلی خیلی کمکم کرد، اون کار سکریپت سوپروایزر میکرد به اسم محمد نظری زاده و اون 40 سالشه و ایران مثلا بزرگ شد، سربازم بود و خیلی کمک میکرد به من. روزبه جان، من خودم و از طرف جبهه ملی ایران از شما تشکر میکنم و به شما تبریک میگم به خاطر ساختن این فیلم زیبا و امیدوارم که این فیلم با موفقیت بیشتری روبرو بشه، کما اینکه هنوز حالا هم بسیار موفق بوده، در هر جا نمایش داده شده بسیار بحث انگیز بوده و به خصوص این کار شما بسیار ارزشمنده، برای اینکه مصدق مغضوب هر دو رژیم بوده، هم در رژیم پهلوی و هم در جمهوری اسلامی سعی کردن که چهره بدی از مصدق نشون بدن و مخدوشش کنن و این تلاش شما از این جهت بسیار زیباست که با امکانات کم و محدود سعی کردید که یک تراژدی سیاسی ایران رو به تصویر بکشید. از شما سپاسگزارم. خیلی خوب گفتید. منم یک کاپی میفرستم براتون و انشالله هم دوست داشته باشین. انشالله هم که همه میبینید که ببینم دوست داشته باشین. بسیار سپاسگزارم آقای دادوند از این وقتی که در اختیار ما گذاشتید. گفتگو کردیم با روزبه دادوند، کارگردان و تهیه کننده فیلم زیبای مصدق. همونجوری که آقای دادوند گفتن، ایشون دوست دارن که یک فیلم بلندی در مورد دکتر مصدق بسازن. امیدوارم که با کمک جامعه ایرانی بتونن به این مهم نائل شن. با سپاس از توجه شما به این برنامه، با سپاس از کانال یک برای پخش این برنامه. تا هفته آینده بدرود و پاینده ایران.